لیکن اول ملکوت خدا را بطلبید، بقیه چیزها به شما داده خواهد شد. بیش از هر چیز شیطان میخواد که خداوند در زندگی ما اول نباشه. ببینیم کتاب مقدس چی میگه. در زمان حجی یهودیان از تبعید خارج میشن، میان به اورشلیم و شروع میکنن خانه خدا رو بازسازی کردن. موقعی که داشتن خانه خراب شده اورشلیم رو بازسازی میکردن، یه دفعه در اون وسط به فکرشون افتاد بابا ما چرا نریم خونه های قشنگ برای خودمون بسازیم. خانه خدا رو ول میکنن، میرن برای خودشون خونه بسازن. خداوند توسط حجی نبی پیغام میده، میگه که آیا این درسته که شماها تو خونه های نو زندگی میکنید ولی خانه من خراب بمونه؟ پس نتیجه کارهاتون رو نگاه کنید. میگه خداوند بذر زیاد میکارید ولی محصول کم برداشت میکنید، میخورید ولی سیر نمیشید، مینوشید ولی تشنه اید. میگه لباس هاتونو پر جیب میکنین ولی این جیبا مثل اینکه خالی، پولا همش میریزه از جیباتون. میدانید چرا؟ خداوند میگه که چون خانه من خراب مانده و شما فقط به فکر خانه خود هستید. حال به کوه بروید و چوب جمع کنید و خانه من رو بسازید. وقتی که حجی میره که این خونه خدا رو بسازه، زروبابل نیز همراه او بود. شاید زروبابل خودشو ناتوان میدید. خداوند آیه‌ای میده در زکریا باب 4 آیه 6 و 7. این آیه مال تو هم هست، مال من هم هست. چقدر این آیه قشنگه و امروز من و تو رو بلند میکنه برای کار خداوند. خداوند میفرماید نه به قدرت، نه به قوت، بلکه به روح من. هر چند ضعیف و ناتوان باشید ولی به یاری روح من موفق خواهید شد. ای زروبابل، این کوه مشکلات در برابر تو فرو خواهد ریخت و وقتی تو آخرین سنگ بنای خانه مرا گذاشتی، مردم فریاد خواهند زد، برکت خداوند بر آن باد. ما در مشکلات زیادی روزانه به خصوص مسیحیان مواجه هستند. در جنگ روحانی ما هستیم، فکر میکنیم کارو ول کنیم بریم یک کم استراحت کنیم، ولی شیطان به ما دروغ میگه. برو کار خدا رو کن، مشکلاتت حل میشه. از ا تا ز هر مشکلی که الان داری، برو کار خداوند رو کن، مشکلاتت حل میشه. طبق متی 6:33، اول ملکوت خدا را بطلبید، بقیه چیزها به شما داده خواهد شد.